حاضرم با نیلو ازدواج بکنم. خودت خوب میدونی که من چقدر دوستت دارم. نکنه تصمیم اشتباهی گرفتم. با نیلو خیلی خوشبخت میشی. آیسا لیاقتتو نداشت. من دارم با نیلو ازدواج میکنم. जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके, जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके, हम के झोंके थे जो सांसों की जगह चलते रहे, साथ रह के भी जलाती है जुदाई ऐसे, जैसे दीवाना कोई इश्क की आतिश में जले, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है. خاله جان فقط حالش رو ببین، چی به روز خودش آورده. نه لب به چیزی میزنه نه خواب داره. آره بابا جون میدونم. من میفهمم تو از رفتن مامان و بابا اذیت شدی، ولی میترسم یه بلایی سرت بیاد. به فکر خودت باش. نیروانا راست میگه. باید یه فکری به حالت بکنیم تا حالت. تو کی اومدی؟ همین چند لحظه پیش اومدم. داشتم حرفای شماها رو گوش میدادم. آره خیلی هممون براش نگرانیم. فقط یه راه حل به عقلم میرسه که ازدواج بکنه. ولی آخه با کی ازدواج کنه؟ شما درست میگین خاله جان. بعد از رفتن مامان و بابا منم وظیفمه به عنوان خواهرش بهترین تصمیم رو براش بگیرم. من یه دوست دارم، خانوادش این روزا براش دنبال دختره. اگه بخواین خودم باهاش حرف میزنم، مطمئنم از نیلو خوشش میاد. اگه میخواین بگم بیاد اینجا. آره بگو. اینم بهش بگو که تو منو پس زدی. اگه نمیتونی بگی اینو بگو که دختر خالم یتیم شده، براش دلسوزی کن و باهاش ازدواج کن. آره همینا رو بگو. این چه حرفیه میزنی؟ مگه اشتباه میگم؟ یعنی تو منو پس نزدی؟ بگو. اینقدر پس شدی که بعد از رفتن مامان و بابام میخوای منو بدی به دوستت؟ نیلو آروم باش، از حرفم اشتباه برداشتی. چی فکر کردی؟ من هیچ راه دیگه ای ندارم. آره نمیتونم جای دیگه ای برم. اگه اینجا موندنم اینقدر برات سخته، زودتر میگفتی، همون اول از اینجا میرفتم. آروم باش نیلو، برات سوء تفاهم شده. خیلی هم درست فهمیدم. خودت خوب میدونی که من چقدر دوستت دارم. الانم که مامان و بابام رفتن فکر میکنی سربارت شدم و برای همینم میخوای منو بدی به دوستت. همه این خواستگاره خیلی خوب و نه قبلا قبول داشتم نه بعدن قبول میکنم. بس خاله، من دیگه میرم. دیگه نمیتونم تو این خونه بمونم. دیگه نمیذارم کسی با قلب من بازی کنه. وایسا نیلو.
مامان، من حاضرم با نیلو ازدواج بکنم. نکنه تصمیم اشتباهی گرفتم. تصمیم خیلی خوبی گرفتی پسرم. درسته دیر بود، ولی با این تصمیم قشنگت خوب تونستی جلوی ضرر رو بگیری. با نیلو خیلی خوشبخت میشی. آیسان لیاقتتو نداشت. دعا میکنم زندگیت پر از شادی و عشق باشه پسرم. حالا دیگه خوشحالی؟ گفته بودم یه کاری میکنم شروین باهات ازدواج کنه، ولی الکی به نیتم شک داشتی. شک نداشتم، فقط باورم نمیشد شروین راضی بشه با هم ازدواج کنه. حالا راضی شده، دیگه باور کن. کاش که مامان و بابا هم زنده بودن. تو همچین موقعیت مهمی از زندگی اون دوتا پیشمون نیستن. این فکر نمیذاره که من هیچ وقت تو زندگیم بتونم خوشحال باشم. هر جا که باشن از خوشحالی تو خیلی خوشحال شدن نیروانا. درسته کنارمون نیستن، ولی دعاشون همیشه با همونه. مامان بابا رو نداریم، ولی من که پیشتم. چرا فکر میکنی انقدر تنهایی؟ تو کنار شروین خیلی خوشبخت میشی. آیسان از دلش میره بیرون. اگه برگشت اون وقت چی؟ این تصمیم هر قدرم از سر احساس باشه، ولی باید کاری کنیم شروین برای همیشه مال تو بشه. چطوری؟ فقط بشین و ببین چی کار میکنم.
میخوای چی کار کنی؟ زخم آخر رو هنوز پیش خودم نگه داشتم. هر کاری کنم جلوی خودت میکنم. شروین مجبور میشه آیسان رو برای همیشه بذاره کنار. اگه اینطوری بشه دیگه از هیچی نمیترسم. نمیخوادم از چیزی بترسی. بسپارش به من. فکر کنم که دیگه نیروانا نمیاد. من دیگه باید برم. آیسان ببخشید من یه دفعه اینطوری اگه ناراحت شدی من میرم، ولی خواهشاً ناراحت نشو. منظوری نداشتم. نه ناراحت نشدم. فکر کنم دیگه باید برم خونه. وقتی همه خبرها اینجاست دیگه چرا بری خونه؟ چرا همش تعقیبمون میکنی؟ هر وقت که اتفاقی من آیسانو میبینی وای میسی با آیسان بد و بیراه میگی. چته؟ مشکل چی آخه؟ این زنه چه؟ یکم فکر کن. چرا همیشه تو رو کنار زنم میبینم؟ الو. سلام آیسان، چطوری؟ من خوبم، تو چطوری؟ حتما تعجب کردی بهت زنگ زدم. آره؟ نه خیلی نه. چی کار داشتی؟ خیلی وقت بود میخواستم بهت زنگ بزنم، ولی با اتفاقاتی که افتاد فرصت نشد باهات حرف بزنم. شروین که یهو عصبی شد و به هم ریخت، خاله جانم که اونطوری بیرونت کرد. منم نتونستم برات کاری بکنم. کاری ازت بر نمیاد. شروین به من اعتماد نداره. خودم با شروین حرف میزنم، میگم هرچی که دیده واقعیت نداشته. اگه مجبورت نمی کردم بیای اونجا این اتفاقا هم نمی افتاد. من اون روز بهت اصرار کردم که بیای عروسی دوستم دیگه. دارم از عذاب وجدان میمیرم. ببین چی میگم آیسان، خودم همه چی رو درست میکنم. شروین دیگه خیلی عوض شده. فکر نکنم بتونی کاری بکنی. تو این دنیا همه چی ممکنه آیسان. تو فقط یه بار بیا پیش من، فقط یه بار. خودم بهت میگم که چطور شکو از دلش بیرون کنی. فردا میتونی بیای اینجا ببینمت؟ فردا؟ راستش اول میخواستم خودم پاشم بیام خونتون، بعد گفتم شاید خانوادت خوششون نیاد که من بیام. با این اتفاقاتی که افتاده شاید صلاح نباشه منو ببینن. بگو دیگه، فردا میای؟ مشکلی نیست، من میام، ولی فکر نکنم فایده ای داشته باشه نیروانا. فایده و ضررشو بسپر به من، فقط بیا ببینمت.
این که اومده، عارف کجا مونده؟ نمیدونم، این پسر همیشه دیر میکنه. زنگ میزنم بپرسم. این داره به کی زنگ میزنه؟ داره به من زنگ میزنه. الو؟ کجایی نیروانا؟ من خیلی وقت منتظرتم. آیسان، تو ترافیک گیر کردم، یکم دیگه میرسم، خیلی ببخشید. اگه خیلی طول میکشه خب من برم خونه، یه وقت دیگه هم دیگه رو میبینیم. نه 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 نه، همین امروز باید ببینمت. این راهو پا شدم اومدم، به خاطر تو ترافیک موندم. همین امروز ببینمت، خواهشاً یکم دیگه برام صبر کن. لطفاً زودتر بیا. باشه باشه. عارف چرا نمیاد؟ 100 بار زنگ زدم جواب نمیده. اگه این فرصت از دست بره، دست از سر عارف بر نمیدارم. الو؟ با این دلگندگیت هیچ وقت آیسانو به دست نمیاری. من تو ترافیک گیر کرده بودم. الان کجایی؟ رسیدم ولی شماها رو نمیتونم ببینم. قرارم نیست که بتونی ما رو ببینی. آیسانو میبینی؟ آره دارم میبینمش. میدونی که باید چی کار کنی؟ آره میدونم. زود باش زنگ بزن به شروین. آیسان تو اینجایی؟ با کی اومدی؟ خب منتظر نیروانا. نیروانا؟ نیروانا کیه؟ نیروانا جاریمه. ها زندادش شروین. بشینم. اجازه هم ندی خودم نشستم. الو شروین؟ چی شده نیلو؟ چرا ناراحتی؟ من و نیروانا رفتیم خرید، تو راه ماشینمون خراب شد. میتونی بیایی دنبالمون؟ آخه الان چطوری؟ یه زنگ به رضا بزنون میاد. نیروانا زنگ زد به رضا، با دوستاش بوده. هم باشه، گوشی رو بده راننده، بهش میگم براتون ماشین بگیره. راننده رفته ماشین رو درست کنه. تو این گرمای هوا و آلودگی هوام حال من بد شد. نیروانا آورد من آب میوه بخوریم. تو هم لطفاً بیا دنبالمون. باشه الان میام. لوکیشن رو برام بفرست. الان میفرستم. چی میگه؟ لوکیشن میخواد. چی کار میکنی؟ نقشه دوم. اگه شروین به موقع نرسه باید هر جور شده بریم سراغ نقشه دوم. وای دختراش سان از دست تو. فکر کنم که دیگه نیروانا نمیاد، من دیگه باید برم. آیسان ببخشید من یه دفعه اینطوری، اگه ناراحت شدی من میرم، ولی خواهشاً ناراحت نشو، منظوری نداشتم. نه ناراحت نشدم. فکر کنم دیگه باید برم خونه. وقتی همه خبرها اینجاست دیگه چرا بری خونه؟ چرا همش تعقیبمون میکنی؟ هر وقت که اتفاقی من آیسانو میبینی وای میستی با آیسان بد و بیراه میگی. چته؟ مشکل چی آخه؟ این زنه چه؟ یکم فکر کن. چرا همیشه تو رو کنار زنم میبینم؟
یه بار تو اتاق دربسته، یه بار تو خونت، یه بارم تو این رستوران. نیومدم عارفو ببینم. با نیروانا قرار دارم. اومده بودی منو ببینی؟ این چه حرفی آیسان؟ چرا در موردم دروغ میگی؟ تو گفتی بیام اینجا، به هم زنگ زدی، گفتی اینجا هم دیگر رو ببینی. عجب دروغی. چرا بهت زنگ بزنم آیسان؟ اصلا به تو چی کار دارم؟ بعدش هم وقتی شروین از دلش بیرونت کرده و خاله جانم از خونش، دیگه برای چی باید بهت زنگ بزنم؟ چی کارت دارم من ها؟ چرا داری دروغ میگی؟ تو داری دروغ میگی نیروانا. قبلا هم منو بردی مراسم حنابندون دوستت، بعدش هم خودت در اتاق رو منو این قفل کردی و رفتی. حنابندون دوست من؟ حنابندون دوست خودت بود. خودت گفتی با من بیا. من که اصلا تا اون روز اون دختر رو نمیشناختم آیسان. اگه حنابندون دوستم بود خب با خواهرم میرفتم دیگه. چرا با تو برم آخه؟ شروین این دختره داره دروغ میگه. اون روزم تو پاساژ همین پسر پیشش بود. وقتی پرسیدم که یه دفعه بحثو عوض کرد. تو یه چیزی بگو، پیشش بودی یا نه؟ نیروانا. آره این راست میگه، ولی شما داری قضیه رو پیچیدش میکنی. بسه. نمیخوام به مزخرفاتتون گوش بدم. من دارم با نیلو ازدواج میکنم. जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके, जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके, गम के झोंके थे जो सांसों की जगह चलते रहे, साथ रह के भी जलाती है जुदाई ऐसे, जैसे दीवाना कोई इश्क की आतिश में जले। बस में ना हो जो कर जाना इश्क है, बस में ना हो जो कर जाना इश्क है, जाके उधर से लौट आना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। بیا من میرسونمت. نه من خودم میرم. هنوز دیگه چی مونده آیسان؟ داره با نیلو ازدواج میکنه. منتظر چی دیگه؟
یه وقت دخترت اجازه داد یکم هم به فکر عروست باش. تو همچین شرایطی مادر شوهر از شدت ذوق زدگیش از بس ناز عروسشو میکشه که دیگه هیچ فرصتی نمیمونه کار دیگه ای بکنه. ولی شما فقط به فکر دخترتی. لیلا جان، تو هیچ وقت برام کمتر از دخترم نبودی. همیشه عین دخترم باد رفتار کردم، ولی همیشه از دستم شاکی. اگرم منظورت غذا مزاست که اینجا خونه خودته. هرچی دلت میخواد، هرچی هوس میکنی به من بگو، خودم برات درست میکنم. وای خدا از دهنت بشنوه اینو. لیلا، چرا فکر میکنی که ما دوستت نداریم یا مراقبت نیستیم؟ برای اینکه از وقتی اومدم تو این خونه رفتارایی باهام کردین که دیگه هیچ جای شکی برام باقی نمونده. پسر، عروس، نوه، هیچ کدوم اهمیتی نداریم. اگه کسی مهم باشه فقط دخترته. نه لیلا، لیلا لطفاً کدورت رو بذار کنار. کدورت رو کنار گذاشتم که اومدم. ولی حامد به جای اینکه از خوشحالی اومدن بچهش جشن بگیره نشسته بازم برای خواهرش ماتم گرفته. من دارم به کی شکایت میکنم؟ کسی که این خیالش نیست. دخترتم دیگه خیلی وقت رفته بیرون. حالا ببین دوباره چه گندی بزنه و با چه حالی برگرده. لطفاً ناراحت نباش. برای اون آدمی ناراحتی که جلو تو دسته یکی دیگر رو گرفت و خبر ازدواجشو داره بهت میده. آره؟ میدونی وقتی منو به خاطر اون ول کردی گفتم حتما اونو خیلی بیشتر از من دوستش داری. به گردنت حق داری. ولی الان که با این حال و روز میبینم تایسون دلم میخواد بزنم تو باهات دعوا کنم. اون قدرتو نمیدونه، اصلا هم نمیدونه. هر وقت خواسته به زور به دستت آورده و بعدم ولت کرده. الانم که جلو خودت به همون گفت که یه نفر دیگر رو به جات آورده. بازم لیاقت عشقتو داره؟ بگو. اون اصلا دوستت نداره، اصلا هم نداره. باشه لطفاً ناراحت نباش، من که هستم. خیر باشه. این موقع روز چرا خونه ای؟ شما دوتا خیلی دیر کردی. چی شده؟ انگار خیلی ناراحت به نظر میایین. ماشین خراب شده بود دیگه، گفتیم شروین بیاد دنبالمون. خوب کاری کردین، ولی چرا صورت ستاتون گرفته است؟ امروز دوباره آیسان رو با عارف تو رستوران دیدیم خاله جان. خیلی دختر بی حیاییه. معلوم نیست سرش با کیا گرمه. شروین، اسمت کنار اون دختر است.
معلوم نیست این روزا داره با کی میگرده. قبل از اینکه اسمتو خراب بکنه طلاقش بده و خیالتو راحت کن. آبروتو حفظ کن پسرم. این دوتا هم همینو میخوان. نمیذارم به خواستشون برسن. باز چی شده؟ هنوزم حاضر نیست طلاقش بده؟ وقتی جلو آیسان گفت که میخواد باهات ازدواج بکنه پس طلاقش هم میده. اگه اینطوری هم نشه آیسان خودش طلاق میگیره. شما دوتا هم اتفاقی تو همون رستورانی بودین که آیسان با یکی رفته بود؟ چیه مگه؟ نمیتونیم جایی بریم؟ نه، فقط همینجوری پرسیدم. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.